به فکر پیوستن دوباره به بن، شوهر محبوبش افتاد. او به فنا ناپذیر بودن روحش ایمان آورد و همین تحمل درد را برایش آسان می کرد. او فقط به این دلیل به زندگی چسبیده بود تا شاهد تولد یک نوه دیگر، اولین نوزاد دختر دیگرش، دونا باشد. طی یکی از دوره‌های درمانیش در بیمارستان با کاترین آشنا شد. چشمها و کلماتشان با آرامش و اشتیاق در هم آمیخت. صداقت و صمیمیت کاترین مینت را متقاعد کرد که زندگی پس از مرگ بیشک حقیقت دارد. مینت را 1 هفته پیش از مرگش به بخش غده‌شناسی بیمارستان منتقل کردند. کارول و من فرصت داشتیم وقتمان را با او بگذرانیم و درباره زندگی و مرگ و آنچه بعد از مرگ انتظارمان را می‌کشد صحبت کنیم. او، بانویی به غایت متشخص، تصمیم گرفت در بیمارستان بمیرد که پرستارها از او مراقبت کنند و مزاحم کسی نباشد. دونا، شوهرش و دختر 6 هفته‌ایشان آمدند که نزد او بمانند و با او خداحافظی کنند. ما تقریباً بیوقفه با او بودیم. ساعت 6 بعد از ظهر همان شبی که مینت مرد، من و کارول که تازه از بیمارستان به خانه برگشته بودیم، به طرز غریبی برای بازگشت به بیمارستان احساس اضطرار کردیم. 6 یا 7 ساعت بعد مملو از آرامش و انرژی متعالی معنوی بود. با آنکه تنفس مینت سنگین بود، اما هیچ دردی نداشت. ما درباره انتقال او به مرحله میانی، نور درخشان و حضور روحانی حرف زدیم. او زندگیش را مرور کرد و در پذیرفتن نقاط منفی مقاومت می‌کرد. گویی می‌دانست که تا این روند به انجام نرسد نمی‌تواند برود. او برای مردن در انتظار ساعت بسیار خاصی در هنگام سحر بود. در انتظار رسیدن این زمان بیتاب شده بود. مینت اولین کسی بود که با این روش به سوی گذر از مرگ هدایتش کردم. او قوی شده بود و تعلم ما از طریق مجموعه این تجربه تخفیف یافته بود. دریافتم که توانم در بهبود بیمارانم بسیار گسترش یافته است. نه فقط در خصوص بیماران مبتلا به ترس‌های موهوم و اضطراب، بلکه به ویژه در زمینه مشاوره برای مرگ و مردن. با الهام در میافتم اشکال از کجاست و درمان به کدام سمت باید هدایت شود. همچنین می توانستم احساس آرامش، سکون و امید را به دیگران منتقل کنم. بعد از مرگ مینت، بسیاری از کسانی که یا در حال مرگ بودند و یا از مرگ عزیزی در عذاب بودند، برای دریافت کمک مراجعه می کردند. بسیاری از آنها آمادگی نداشتند چیزی درباره کاترین بدانند یا از حقایق مربوط به مرگ و زندگی باخبر شوند. اما احساس می کردم حتی بدون افشای این دانش خاص هم می توانستم پیام را منتقل کنم. برای آنها که آماده دریافت بیشتر بودند، توصیه مطالعه کتاب‌های خاص و شرکت در تجربیات من با کاترین، مانند باز کردن پنجره به سوی نسیمی، تازه بود. آنها که آماده بودند، جان تازه‌ای می گرفتند. آنها حتی با سرعتی بیش از کاترین روشنبینی می یافتند. من جداً معتقدم که درمانگران باید ذهن باز داشته باشند. به همان میزان که برای مستندسازی تجربه مرگ و مردن مانند کاترین کار علمی لازم است، کار تجربی و آزمایشگاهی هم در این زمینه ضروری است.
درمانگران باید امکان وجود زندگی بعد از مرگ را ملحوظ بدارند و آن را در مشاورات خود جای دهند. لازم نیست که حتما به کمک هیپنوتیزم گذشته درمانی کنند، ولی لازم است ذهن خود را باز نگه دارند، دانش خود را با بیمارشان قسمت کنند و تجربیات بیمارانشان را دست کم نگیرند. امروزه مردم در وحشت خطراتی که زندگیشان را تهدید می کند از پا در می آیند. آفت بیماری ایدز، کشتار جمعی توسط سلاح‌های هسته‌ای، تروریسم، بیماری و بسیاری فجایع دیگر در بالای سرمان آویزان است و ما را شکنجه می کند. بسیاری از جوانان اعتقاد دارند که از سن 20 سالگی نخواهند گذشت. این دیگر خارق‌العاده است. بازتابی است از تنش‌های وحشتناکی که در جامعه ما وجود دارد. در محدوده شخصی، واکنش مینت نسبت به پیام کاترین امیدوار کننده است. روح او تقویت شد و او امید را در چهره یک درد عظیم جسمانی احساس کرد. اما پیام مربوط به همه ماست، نه فقط آنها که در حال مرگند. برای ما هم امید هست. ما برای گزارش کردن موارد امثال کاترین ها به پزشکان و دانشمندان بیشتری نیاز داریم تا پیام های او را تایید و جهانی کنند. پاسخ در آنجاست. ما فنا ناپذیریم. ما همواره با هم خواهیم بود.